जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा ये खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं. مائده شاید ایشون نمیتونه جلوی شما حرف بزنه. حالا با عصبانیت نرو. من میام بدرقت میکنم. تو نادیا هستی؟ بله. دخترم پس هر چی میخوای بگی جلو خودم بگو. تو به این میگی این بیاد به من بگه وقتمون هدر میره. به من اعتماد کن. دخترم وقتی برای هدر دادن نداره. من اومده بودم بگم که خواهش میکنم یوسف آزاد کنید. من الان براش غذا برده بودم. اینقدر زدنش اوضاعش خیلی وخیم شده. کلی خون از سرش رفته بود. پاهاشو فلک کرده بودن. میدونید یه ضربه شلاق چه دردی داره؟ بعضشو نشون بدم. کلی خون از سرش رفته بود. نمیخواد نشون بدی. اون گفت که میخواد آزاد شه؟ نه، اون هیچ وقت نمیگه. اون بیچاره اسیر عشق شده، چرا باید آزاد بشه؟ با یه وکیل صحبت کن که باهاش حرف بزنه. وگرنه اونجوری که حاج آقا میگفت 4-5 سال زندانی داره. شاید بترسه. نه، نمیترسه. اون از هیچ حکمی نمیترسه. پس تو چرا میترسی؟ حکم فقط برای مرده. اصلا براشون مهم نیست. ولی اگه با حرف تو یا حرف وکیل بترسه و اگه نخواد بجنگه، اون وقت عشقش خیلی آسیب میبینه. این عشق که هیچ فایده‌ای براش نداره. اگرم فقط ضرر کردنه، چرا باید تنهایی چوبشو بخوره؟ پس با من بیا. منم سعی میکنم یه خورده از قصت کم کنم. تو وایستا. این مشکل کسایی که درد میکشن، بذار با هم حرف بزنن. این برادرم حمیده. میخوام جلوی خودش اعتراف کنم. من عاشق یوسف شدم. چرا حرف مفت میزنی؟ فقط میخواستم امتحانت کنم حمید. موهامو ول کن. ولم کن. اون توی شرایطه، منم توی شرایط دیگه دوتامون کتک خوردیم. یکی سرش میشکنه و خون میاد، یکی هم دلش. دیدی که تو چشمای برادرم چه نفرتی از عشق وجود داره؟ بعد از این دیگه نیازی به گرفتنمون نیست. بازم بهش بگو باید برای عشق جونتم بدی. کسی که برای عشق جونشو میده میشه شخصیتشو تشخیص داد. ببین چایم بهت ندادم و تا دم درم آوردمت. حالا دیگه برو. الان است که بابام دیگه برسه. اگه بخوام جلوی بابام اعتراف کنم که من عاشق یوسفم، یه اتفاقی میفته که قصه یوسف یادت میره. خداحافظ. خداحافظ.
چه نسبتی با یوسف داره؟ یه روز ازش میپرسم. فعلا که به هم میگه خواهر دوستشه. پس دستش تو یک کاسه است. باید تو شکایت اسم اینو مینوشتم. دیگه چی بهت بگم حمید؟ مثل بابا تو هم افتادی دنبال پلیس بازی؟ ولی یادت باشه محکومین عشق هیچ وقت مجازات نمیشن. کیه؟ خاله منم نادیا. سلام خاله. علیک سلام. کجا رفته بودی؟ من رفته بودم به یوسف غذا بدم. اون خانومه نیومد. شما و عمو هم دیر کردین. گفتم خودم براش ببرم. ولی عموت میگفت که تو دقیقاً ساعت 4 از اونجا برگشتی. رفته بودی خونت؟ ولی نباید میرفتی اونجا. خونه خودمون نرفتم. رفته بودم خونه زلیخا. نتونستم یوسف رو توی اون وضعیت ببینم. برای همین رفتم. خاله دستپختم خوب بود. آره خیلی خوب بود. یوسف که هیچی نخورد. چرا؟ دندوناشو شکسته بودن. انقدر منت پلیسا رو کشیدم که بهش شیر دادن. برم یکم بخوابم. آره برو بخواب. تو چیزی خوردی؟ نه، خیلی اعصابم خورد شده بود. شما نگران شدین، ولی اون خیلی قویه. نگران چیزی هم نیست، به کسی هم کاری نداره. با دیدنش گریه هم گرفت. میگه تو دلت خیلی کوچیکه، هر کسی رو که گرفتار ببینی گریه میکنی. آره چرا گریه میکنی؟ چون خیلی دلم کوچیکه. داری دروغ میگی. اتفاقا دلت خیلی بزرگه. نمیدونم اونجا گریه کردی یا نه، ولی اینجا که خیلی گریه میکنی. دیگه دلای بزرگ همینطوری هم. به هیچ وجه جلوی عزیزاشون گریه نمیکنن. میان تو خونه گریه میکنن. یه چیزی بخور. خب دلت شکسته است؟ دندونت که نشکستی. یه کم دیگه میخورم. یه ساعت دیگه صدات کنم. شما به ماهروخ بگید بیاد صدام کنه. اگه خوابت نمیبره دوست داشتی بیا پیش خودم بشینیم با هم حرف بزنیم. اونا بهتون چی گفتن؟ منظورم اینه که وقتی برای خواستگاری رفتین اونا چی گفتن؟ هیچی نگفتن، فقط نشستن زل همو نگاه کردن. یعنی جواب ردم ندادن؟ اصلا نیازی نبود جواب رد بدن. اما تونا رو دید و شناختشون. وقتی هم که شناخت فهمید که چجور آدمایی هستن. نه، زلیخا و مادرش، خواهرش، اونا خوبن. بخت ستاشون خوب نیست. اینجام که بخت یوسف ما سیاه شده.
یعنی حرفی نزدن که نتیجه بگیرن؟ چیزی نشد؟ چیزی شد دخترم، نتیجه هم داد. زلیخا نمیتونه به هیچ وجه به یوسف برسه، هر چقدرم که کتک بخوره یا کشته بشه. تو یکم استراحت کن. شما نمیتونین با متهم اینقدر خشن برخورد کنید. حتی اون افسر بازجوییتونم میکشونم دادگاه روی میز محاکمه. بعد حساب تک تک این زخما رو ازش میگیرم. ای بابا یکم فرصت بدین آقای وکیل. وقتی یه بازجو اینجوری داره از متهم اعتراف میگیره، اون موقع است که بازجوه. شما به جای اینکه به این زخمای کوچیک و ناچیز انقدر اهمیت بدین، اصلا چرا براش سند نمیذارین؟ وگرنه اینجوری خیلی گرون تموم میشه. من توی دادگاه همه چیز رو ثابت میکنم که شما برای این رفتار ناشایستون حتی پولم گرفتین. بازم همون حرفا. من میگم آقای وکیل، آخه چرا حواستون به این پسر نیست؟ ببینید چهرش چقدر معصوم به نظر میاد. من که همینجوریشم فکر میکنم هیچ گناهی نداره. ببینیدش، دقت کنید به چهرش. بیچاره، حتی راستشم میگه. تو دادگاه پیش قاضی اعتراف کرده که من از پدر ایشون 1,00,000 روپیه دریافت کردم. آقای وجیه احمد، شما بگین من از شما پول گرفتم؟ چی؟ اصلاً هیچ پولی ندادم. شنیدین؟ آره، حالا این زخمه که از شکنجه خورده درسته، ولی خب توی بازجویی از این اتفاقای کوچولو موچولو پیش میاد. ولی اگه راستشو بخواین، ما به خاطر شما بهش سرویس ویژه میدیم. از بازداشتگاه در آوردیمش و نشوندیمش اینجا روی صندلی، با خوبی و خوشی هم حرف میزنیم، حتی براش چایی هم بردیم. اونو ببینید. آره اومد. بیا آفرین. شیر و چای خوب براشون هم بزن. اگه راستشو بخوایم بهتون بگم، شما هیچ شانس برنده شدن برای جنگیدن توی دادگاه ندارین. گزارش خیلی بدی نوشته شده، حتما براش حکم میبرن. پس الان باید چی کار کرد؟ یه راه وجود داره. باید با کسی که ازش شکایت کرده حرف بزنید و اگه عذرخواهی کنید، یا اینکه میتونه از عشقش دست برداره، اصلا عشقش تو دلش باشه ولی نذاره کسی متوجه شه. خب بگین شما چقدر پول میخواین؟ خیلی عذر میخوام آقای وکیل، میخواین به مشاور رایگان پیشنهاد رشوه بدین؟ اونم جلوی این بچه جوون؟ اینجوری که ما بدنام میشیم. آقای نقوی، برای قربان این جوونو ببرین توی بازداشتگاه بمونه. بله، شما چی داشتین میگفتین؟ داشتم میگفتم آقای پلیس، برای اینکه این بچه را آزاد کنین چقدر پول میخواین؟ برای شما فقط 5 لک کافیه، به جز اون 1 لکی که قبلا دادین. اونو در نظر نداشته باشین. ببین چی میگم. بابا یه چیزی بهت صادقانه بگم. بگین. پسرم، تو به زلیخا نمیتونی برسی، به هیچ وجه بهش نمیرسی. چه بیفتی زندان یا اینکه از دنیا بری،
زلیخا اصلا تو تقدیرت نیست. شما هم ترسیدین بابا. زخمامو دیدین، اوضاعمو که دیدین، شنیدین دندونم شکسته، دلتون شکسته. نه پسرم، من از وضعیتت نترسیدم، ولی این چیزیه که تو تقدیرت نوشته شده. بعد این همه کتک خوردن تقدیرم عوض نمیشه؟ نه، قبلا هم همونی شده بود که نوشته بودن، الانم همون چیزی میشه که نوشتن. قبلا چی شده بود؟ نه، منظورم از قبلا اینه که دقیقاً همون اتفاقی میفته که از قبل مشخصه. یعنی اگه از قبل سرنوشتتون تعیین شده باشه، خب چطوری به هم دیگه میرسین؟ چند سال میافتم زندان، اینم نوشته شده. من نمیذارم پات به زندان باز شه پسرم، حتی اگه مجبور بشم خودم برم، اما نمیذارم تو بری زندان. وقتی نوشته شده چه فایده داره که خودتون برید؟ تمام تلاشتون هدر میره. شایدم سرنوشته خوب نخوندین. برید بخونید ببینید اگه دست از سر زلیخا بر ندارم چند سال باید تو زندان بمونم. رسیدن زلیخا به من، عاشق شدن، اینا هم نوشته شدن دیگه. برید یک دفعه دیگه بشینید به این فکر کنید که کسی که انقدر عاشق مخلوقاتشه برای چی نمیذاره عاشقا به هم برسن؟ یا قبول کنید ترسیدید، از روی ترسم دارید از تقدیر حرف میزنید. تو تک پسرمی عزیزم، اگه نترسم پس چی کار کنم؟ برید بابا، برید خونه بخوابید. من از کسی که نفرت داره نمیترسم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این دو نفر، مائده و علی حمزه رو نمیبینم تو خونه. دوتاشون شکست خوردن و رفتن. حداقل باید تا مراسم عقد میبوندن که. عقد کی؟ کسی که باید ازدواج میکرد. حالا برنامه اینه که این یک شنبه عقد کنه و یک شنبه دیگه عروسی. عروسی من؟ شک داری؟ شکی ندارم بابا. مطمئنم که اگه شما بخواین میتونین. ولی منم فکرامو کردم. تا آخرین نفس میجنگم. میجنگم یعنی چی؟ من خوب میدونم که حکم شرعی عقد چیه. واضح حرفتو بزن زلیخا. توی مراسم عقد نقش دختر چیه؟ منظورم اینه که دختر خودش بله میگه یا پدرش جواب میده و میگه بله. تو خجالت نمیکشی زلیخا؟ جلوی بابا داری زبون درازی میکنی؟ من خیلی خجالت میکشم حمید. برای همین میخوام قبل عقد همه چیزو روشن کنم. یکم فکر کن اگه جلوی عاقل بگم که قبول ندارم، اون وقت برای شما هیچ آبرویی باقی نمیمونه. عجب دختر گستاخی. ساکت باش حمید محمد، بشین سر جات. دفعه آخرت هم باشه که جلوی یک دختر جوون چشماتو گرد میکنی تا قدرت و صلابتتو نشون بدی. فقط یک سوال ساده پرسیده و سوالش هم مادی نیست، بلکه یک سوال شرعیه. با یه بسم الله گفتن جوابشو بده. بگو تو صیغه عقد اختیار با خود دختره یا اینکه با پدرشه؟ یک شنبه جوابتو میدم. دینی و شرعی. جواب هر دوتاشو میگیری.
پدر و پسر با هم دیگه کتکت میزنن. اینطور نیست عاطفه خانم. خودم میکشمش اگه نخواد روز یکشنبه عقد کنه. بدون شک جنازش از این خونه بیرون میره. باشه قبوله بابا. اگه جواب شرعی سوال من اینه، پس از جنازه حرف بزنیم. عقد برای دوتامون گرون تموم میشه. حالش چطوره؟ همونطوری که بود. هنوزم همونه. از اون روز عاشقی بود، حالا سوالای دیگه هم میپرسه. ازش بازجویی کردن ولی از من مخفی کرده بود. با خودش گفته که اگه من چیزی بفهمم چی به حال روزم میاد. زخماشو که میبینم خیلی میترسم. میگه که دندونمو شکوندن. تازه اینم میگه که چه بره زندان چه از دنیا بره، از عشقش کوتاه نمیاد. بلند شو موتور رو روشن کن، من آمادشم میام. این موقع میخوای منو کجا ببری؟ همون اداره پلیس. من باهاشون حرف میزنم. آخه اون حرف منو گوش نمیده، بعد حرف تو رو قبول کنه؟ من ناتنیم وجه احمد. 10 تا راه تلخم برای حرف زدن باهاشون دارم. آماده شو بریم. ماهرخ چی میشه؟ ماهرخ خوابیده. من به نادیا توضیح میدم، خودش حواسش هست. بیدارم. من مراقبش هستم. بلند شو، من میرم آماده بشم. منم بیدارم آبجی نادیا. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدم یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. الو، بالاخره شکرتو کردی؟ منظور چیه؟ دارم از یوسف میپرسم. گفته بودم که من الان عاشق یوسف شدم. حتی جلوی خودت پیش حمیدم اعتراف کردم. خودت هم شاهد رفتاراش بودی. خبر جدید اینه که بابام تهدیدم کرده. میگه همین یک شنبه باید عقد کنی یا اینکه جنازت بیرون میاد. منم جنازه رو قبول کردم.
هیچ کس نمیتونه بهت دستم بزنه زلیخا. بابات برای اینکه تو رو بترسونه الکی تهدیدت کرده. یعنی چی؟ اون الان به خاطر تو رفته اداره پلیس زندانی شده. به خاطر تو کلی شکنجه شده. حالا بگو چه اتفاقی برات میفته؟ قبلا چجوری بود؟ قبلا که عاشقش نشده بودم. باشه، پس از داستان عشقت برام بگو. تا حالا یه سیلی هم خوردی؟ تا حالا کسی بشقابو تو سرت خورد کرده؟ جاییت زخم شده؟ هیچ دردی کشیدی؟ باشه اینو بهم بگو. موقع غذا خوردن دندونات شکسته؟ نه دیگه. حالا به وضعیت اون فکر کن. بدنش پر از زخم و کبودی، نمیتونه درست حرف بزنه، نمیتونه درست راه بره. همین که سرشو میچرخونه حس میکنی هرچی آوار عشقه رو سرش ریخته، سرش شکسته. تو رو فقط تهدید کردن ولی اونو دارن تنبیه میکنن. برای همین ازت میپرسم زلیخا، عشق یه طرفه نیست. یه لحظه وایسا ببینم. فقط تون داری حرف میزنی. تو چرا با خودت فکر کردی که هر اتفاقی که براش بیفته فقط جیگر توئه که میسوزه؟ منم حالم بده نادیا. یا به اندازه اون یا بیشتر از اون. حمید داشت با خنده میگفت انقدری نکبتو بزنین تا دیگه نفسش در نیاد. میدونی چرا میگه دیگه نفس در نیاد؟ برای اینکه گریه و ناله منم بلند شه. تو سر و صورت من دنبال زخم نباش. فقط صدای آهمو گوش کن و بس. صدای ناله اونو که میشنوم دلم پاره پاره میشه. فعلا برم و خواهشن هر وقت دلت براش سوخت برای حال منم دعا کن. ندا عاشق یوسف شده آره؟ آره. ولی آقای وجیه نباید مادر متهمو می آوردین اینجا. هم که وضعیتشو ببینه. خب اون وقت ایشون قصه میخوره و بعدش همه ما رو نفرین میکنه. نه جناب، اون نفرین نمیکنه. شما نگران نباشین. آدم که نگران میشه. پلیس از نفرین مادرها خیلی میترسن. نه جناب، مادر ناتنیشه و اینکه خیلی با هم صمیمی نیستن. خب پس همینطوری فقط اومد یه حال و احوال ساده کنه. پس جناب عالی دوباره ازدواج کردین. واقعا معجزه کردین آقا، معجزه کردین. وقتی شنیدم عاشق یکی شدی خیلی خوشحال شدم. انگار هنوزم مثل قبل بازم ازم متنفری. چرا اومدین اینجا؟ اومدم ببینمت. وجیه میگفت که سر و صورتت خیلی زخمی شده، دندونت هم شکسته، حتی درستم نمیتونی راه بری. خوب رسم عشق و عاشقی رو ادا کردی ولی دیگه بسته. نمیخواد بیشتر از این تحمل کنی و نشون بدی. خودتو از اینجا خلاص کن. برگرد بیا خونه پسرم. قرار شد که دیگه بهم نگین پسرم. قرارم نبود که هیچ وقت منو اینطوری نگران کنی. اصلا فکر کن قصه پدرتو که میبینم دلم میسوزه. تو نمیتونی شدت ناراحتی اون پدر رو بفهمی که تنها پسرش زخمی شده و پشت میله های زندان باز داشته. وقتی اومد گریه میکرد، یه اشکش که ریخ صورتشو پوشوند، دومین اشکش که ریخ طاقت نیاورد و گفت یوسف هر چی که هست داره درد میکشه نزهت.
منم اومدم اینجا که بهت بگم اگه الکی رو لج بیفتی همه اونایی که دوستت دارن خورد و نابود میشن. من همه چیزو به بابا گفتم. جواب همه اینا رو گرفت و رفت. پدرتم نتونسته هنوز هیچی بگه. وقتی جواب تو رو شنیده انگار دیگه دهنش بسته شده. من میدونم اون ترسیده. گزارشی که علیه من خیلی بده. فکر میکنم که میافتم زندان. بابا تینم بهت نگفته که تو نمیتونی با زلیخا ازدواج کنی؟ چه بیفتی زندان چه بخوای از دنیا بری. آره اینا رو بهم گفت. ترسیده و تقدیر رو باور کرده. میگه زلیخا تو تقدیر تو نیست. بعد تو چی فکر کردی که اون قسمت رو باور کرده؟ اینطوری نیست یوسف. اون از شرایط مطمئن شده. امروز شرایطی رو دیده که ظاهرش شبیه قسمت بوده. یه شرایطی که انگار نوشته شده که زلیخا به یوسف نرسه. اون شرایط رو منم دیدم. اینم قبول کردم که اومدم بگم زلیخا تو قسمت تو نیست. شما پدرش رو دیدین نه؟ با دیدنش همین فکر رو میکنید؟ نه اصلا. ما کلا پدرش رو ندیدیم. ما فقط مادرش رو دیدیم. تو میدونی کیه؟ کی؟ اون همون زلیخای پدرته. با پدرت توی یه دانشگاه درس میخوند. هنوزم نامه هاش تو جعبه خاطرات پدرته. یه بار بازش کردم. کلی دعوا کردم. دعوا که چی بگم، من حرف میزدم اون گوش میداد. من که ساکت شدم گفت بگو اینا رو چی کار کنم بسوزونم. منم گفتم بسوزون. اون نامه ها رو به من داد. بعدش هم گفت با دست خودت بسوزون ولی جعبش نه. میدونی اون جعبه رو مادرت درست کرده بود که اون نامه ها رو نگه داره. من که داشتم از خجالت میمردم. من تمام اون نامه ها رو تو کمدم نگه داشتم. حالا بگو تو به زلیخا میرسی یا نه؟ تا وقتی حاج آقا زنده است همچین چیزی غیر ممکنه. اون برای شکستن غرور عاطفه باهاش ازدواج کرده بود چون میدونست که اون به یکی دیگه علاقه داره. اون از قدیم عادت داره که عشق رو نابود کنه. حاضر زلیخا رو تکه تکه بندازه تو دریا ولی هیچ وقت حاضر نیست اونو به پسر بجی همت بده. من اومدم همینو بهت بگم که وقتی با زندان رفتن چیزی گیرت نمیاد برای چی داری پسر یکی دونه پدرتو ازش میگیری؟ من مادر ناتنیتم ولی به جون دختر خودم قسم میخورم که نمیتونم تو رو تو این وضعیت ببینم. मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नो समझा तू मेरा नहीं. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باز شنبه شد. منظورم اینه که فقط با خوندن نماز همه چی درست میشه. استایرم حتما یهو نیست و نابود میشه. بابا بیدار شده نه؟ معلومه نماز صبح حتما میخونه. منم نمازم تموم شد دیگه. حرف آخرم رو بهش میزنم. وایستا چی میخوای بهش بگی؟ حرف تو قبول میکنه؟ ببین امروز قبول میکنه.
کیه؟ منم. بیا داخل. میخوام با بابا حرف بزنم. بگو. یوسفو از زندان آزاد کنین. من با امران مقیس ازدواج میکنم. دیگه تا زمان عروسی لباس همین رنگی میپوشم. چی شد؟ خوشتون نیومد؟ خیلی خوشم اومد، ولی دیگه مثل زلیخا نیستی. ولی من همون زلیخا. درست نگام کنی. زلیخایی که یوسفو خرید و بعدش آزادش کرد. در ازای خریدش من خودم رو فروختم. حالا چی فکر میکنی؟ ارزون فروختم. ولی امروز که برسه خونه دین منم دیگه ادا میشه. मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा ये खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.